اگه طراحی سه‌بعدی انجام میدی، این موسیه که نیاز داری. شما برای جابجایی قطعتون میتونید از موس کیبورد استفاده کنید که خب مشکلی هم نداره. ولی اگر از موس سه‌بعدی استفاده بکنید، میتونید با یک دست مدلتون رو جابجا بکنید، خیلی سریعتر و خیلی روونتر، و با دست دیگه‌تون با موس معمولیتون سلکت بکنید و دستورها رو اجرا بکنید که در نهایت کارتون رو خیلی سریعتر و روونتر میکنه. بذارید براتون توضیح بدم چطور کار میکنه. فکر کنید امکان به شما داده شده که قطعه‌ای که طراحی می‌کنید رو از مانیتور بگیرید، بکشید بیرون، از بالا بگیریدش و از هر زاویه‌ای که می‌خواید بهش نگاه بکنید. این دقیقاً کانسپتیه که موس سه‌بعدی باهاش کار می‌کنه. شما دقیقاً از بالا قطعه رو می‌گیرید، می‌تونید بچرخونید به هر زاویه‌ای که می‌خواید، دورش کنید، نزدیکش کنید، بالا، پایین و دقیقاً برید سراغ همون جایی که می‌خواید. خب از اونجایی که ما نمیتونیم قطعه‌مون رو مانیتور بکشیم بیرون، یا اگرم بتونیم به طور مثال یک اسمبلی خیلی بزرگ هست و نمیتونیم توی دستمون بگیریمش، میتونیم از این موس استفاده بکنیم. قلب این موس این بخش بالایش هستش. شما وقتی از بالا این رو میگیرید، دقیقاً حکم این رو داره که قطعتون یا اسمبلیتون رو تو دستتون گرفتید و هم میتونید به سمت بالا، پایین، جلو، عقب، چپ، راست و چرخوندن رو روش انجام بدید. کپ موس سه‌بعدی توی 6 تا محور حرکت میکنه. بذار برات توضیح بدم. کشیدن کپ موس به سمت چپ و راست برای جابجایی به همون جهت‌ها، جلو و عقب برای زوم کردن یا بردن به سمت جلو و عقب، بالا و پایین برای جابجایی به سمت بالا و پایین، تیلت به سمت جلو برای چرخوندن به سمت جلو و عقب و تیلت به سمت چپ و راست برای چرخوندن قطعه به سمت چپ و راست و در نهایت چرخوندن کپ موس برای چرخوندن قطعتون و ترکیب کردن همه حرکت‌ها برای جابجایی توی 6 تا محور. توی مدل وایرلس این موس شما علاوه بر اینکه میتونید قطعه رو باهاش جابجا بکنید، دو تا دکمه هم توی دو طرفش وجود داره که میتونید اینها رو با توجه به نیازتون توی هر نرم افزار به صورت جداگانه برنامه‌ریزی بکنید. مثلا من توی اینونتور این رو گذاشتم برای کانسترین و جوینت. نکته که بهش توجه بکنید اینه که موس فضایی جایگزین موس معمولی نیستش و صرفاً تکمیل کنندش هستش. شما در نهایت برای دیزاین به جفتشون هم نیاز دارید. با یکی قطعتون رو جابجا میکنید و با بعدی سلکت میکنید و دستورات رو انجام میدید. این موس 3 تا مدل داره: مدل انترپرایز، مدل پرو و مدل وایرلسی که من دارم. من خودم با جفت مدل‌های دیگه هم کار کردم، ولی وقتی که خواستم واسه خودم موس رو بخرم، این کوچیک‌تر انتخاب کردم. حالا براتون توضیح میدم چرا. برخلاف تبلیغاتی که این شرکت انجام میده، از نظر من این موس کوچیک از همه‌شون ارگونومیک تره. شما میتونید مثل موسایی که عمودی هستن برای ارگونومیک دستتون بذارید کنارش و باهاش کار کنید. و این کوچیک بودنش یه مزیت دیگه هم داره، اینی که شما میتونید به راحتی بین کیبوردتون جابجا بشید. ویژگی بعدی که در مورد این موس خیلی مهم هستش واسه من، وزن و اندازه این موس هستش. این موس کوچیک فقط 443 گرم وزن داره. درست شنیدید، تقریبا نیم کیلو. ولی با توجه به باقی مدل‌هاش وزن کمتری داره و از اون مهمتر سایزش هست. یک کیف خیلی کوچیکی داره، میذارید توش و با خودتون میتونید حملش کنید و اگر نیاز باشه ببرید سر پروژه ها. مدل‌های جدیدش هم همین امکان رو دارن، یعنی کیف دارن، میتونید با خودتون حمل کنید، ولی سایزشون خیلی بزرگتر هستش. اگه فکر کردی که سایز کوچیک و وزن کمش باعث میشه که موقع کار کردن تکون بخوره و براتون دردسر ایجاد کنه، باید بگم که کاملا در اشتباهی. کف این موس یک لایه پلاستیکی داره که وقتی روی میز قرار میگیره دیگه هیچ تکونی نمیخوره. نکته آخر که واسه خود من به شخص خیلی مهم بوده و فکر میکنم واسه شما هم باشه، بحث پول این موس هستش. این موس از دو مدل دیگه‌اش ارزان‌تر هست با اختلاف قیمت $200 و با توجه به فانکشن هایی که اونها دارن فکر نمی‌کنم نیازی باشه که اینقدر پول داد و اونها رو خرید و این یه دونه کارو کاملا راه میندازه و با توجه به نکات قبلی که گفتم حتی بهتر هم هست. کار کردن با این موس در ابتدای خورده سخت هسته. بهتون قول میدم 2-3 روز اول مدلتون رو خیلی گم میکنید تو فضا، ولی بعد از 2-3 روز قطعاً دیگه هیچ وقت بدون این موس طراحی نمیکنید. همینطور که گفتم این موس 2 مدل دیگه هم داره که اگر دوست داشتید میتونم اینا رو با هم دیگه مقایسه دقیق تری بکنم. فقط کافیه که تو کامنت ها برام بنویسید.
خب اینا از اولین ویدیویی که به بررسی ابزار میپردازه که توی مهندسی و طراحی میتونه بهتون کمک بکنه. اگر ویدیو رو دوست داشتید و دوست داشتید ویدیوهای بیشتری بسازم، حتما تو کامنت ها برام بنویسید. شاد و خندون باشید.